این هیدروموتور قضیهش با جک هیدرولیک و عملگرای خطی خیلی متفاوته. فکر کن یه حرکتی داشته باشیم که بخواد مثل این حرکت دورانی تو سیستممون داشته باشه، مثل خیلی چیزا، مثل آقا کجا بهتون بگم، مثلا جرثقیلا، مثل یک سری بالا برا، یک سری جاهایی که یه نمه حرکت محوری هم داریم توش. عین جک هیدرولیک نیست بخوای محاسبه کنی، محاسبات اینو کامل قراره بهت یاد بدم. پس سلام، خیلی خوش اومدی به یه ویدیوی دیگه. من یاسر نجفی هستم و اینجا استودیوی کمپانی یاین هیدرولیک و پنوماتیک رو داریم خیلی تخصصی آموزش میدیم و میریم جلو. الان یکی از بزرگترین درخواستای شما و معضلات هر کسی رو توی صنعت میخوایم برطرف کنیم، یعنی محاسبات هیدروموتور. اگه ما یه هیدروموتور توی سیستممون بخوایم یا یه موتور هیدرولیکی، چطوری میتونیم به دست بیاریم که به چه توانی، به چه قدرتی احتیاج داریم. نمیتونیم به یکی بگیم که ما یه هیدروموتور میخوایم، باید تمام موارد لازم رو بدونیم. اگه یه دونه جک بخوای، تو آقا میگی من میخوام 200 کیلو نیرو وارد کنم، تمام شده رفت، ما حساب میکنیم بهت میگیم آقا این جک اینطوری به درد شما میخوره. اما این چی میشه؟ نه، شما باید چند تا مؤلفه اصلی رو به من بگی. آماده شروع کنیم؟ پس کانال رو سابسکرایب کن و لایک کنیم ویدیو رو. توی کامنت هم بنویس که آیا پیش اومده برات که مشکل باشه که محاسبات هیدروموتورها برات کامل قراره الان توضیح بدیم. بریم شروع کنیم. توی بحث هیدروموتورها یا موتورهای هیدرولیکی مثل الکتروموتورها نیست، مثل هر صنعت دیگه ای نیست. اینجا باید چند تا مؤلفه رو داشته باشی که هر کسی نمیدونه. اولین موردی که باید بدونی سرعتته که اینجا ما با n نشونش میدیم. خب اینو بذار سرعت. مورد دومی که شما باید بدونید گشتاورشه، یعنی با m نشونش میدیم. خط خرچنگ قورباغه منم ببخشید. یه مورد دیگه ای که شاید ندونید و من توضیحش میدم ویه. اگه گفتید وی چیه؟ وی ظرفیت اون هیدروموتور، مثل همین موردی که اینجا دیدیده. این که میبینید یک ظرفیتی داره، میشه گفت مربوط به قدرتش که ما با وی نشونش میدیم، میشه ظرفیت. اوکی؟ میمونه چی دیگه؟ خیلی راجبش صحبت کردیم. یه چیز دیگر هم توی فرمولایی که جلوتر میگم احتیاج دارم بهش. یعنی چی؟ یعنی Q. این Q اندازه جریان منه. اندازه جریان یعنی چی؟ یعنی دبی من. شما یه دونه شیشه نوشابه بذار جلوی هیدروموتورت، بذار کار کنه. خب برای پمپت هم همینطور. توی یه دقیقه چند لیتر روغن از توش رد میشه؟ میشه چی پس؟ واحدشو گفتم دیگه همین الان. لیتر بر دقیقه. این شد دبی ما که اندازه جریان می‌نویسم که برای کسایی که توی سیستم هیدرولیک نیستن هم قابل درک تر باشه. این 4 تا رو داشته باش. بریم شروع کنیم. اینجا توی سیستم من یه مؤلفه دیگر رو اضافه کردم سریع، چون آقا ویدیو حوصله سربر نشه، سریع بریم جلو. آقا ما یه دونه فشار سیستم هم می‌خوایم دیگه که روی گیج شما روی سیستم پرس هر سیستم هیدرولیکی مشخصه. ما یه دونه پی داریم که این میشه پاسکال، مثلا چی 250 که حالا بارم بهش میگم، ولی توی این محاسبات باید ما تبدیلش کنیم به پاسکال. اگه مثلا میگم یه کسی که کارفرمای ما، یه کسی که کار از ما میخواد بخوایم حساب کنیم براش فروشنده باشی، باید روی پاسکال حساب کنی فشار سیستمو. یه مثال اینجا زدم کامل همشو به شوره ببره برات. ببین ما به عنوان مثال میریم آقا یه جا به ما میگه که ما یه هیدروموتور میخوایم. خب هیدروموتوری که میخوایم ما ازش چند تا سوال میپرسیم، همه موارد یکی نیست. من اون چیزیو که برای ما درخواست اومده رو شبیه سازی کردم که خیلی ساده تر بشه. ببینید به عنوان مثال من ازش پرسیدم، گفتم آقا n چی بود اینجا؟ خیلی راحت می نگاه میکنی، سرعت. پرسیدم سرعتی که میخوای از هیدروموتور بگیری چنده؟ گفت 400 RPM که اینو جلوتر من تبدیلش میکنم 400 دور بر دقیقه. این شد سرعتم. یه دونهشو پیدا کردم من. فرمول ریاضی دیگه، هممون آقا 10 رو گرفتیم بیایم بالا دیگه. خب ساده جلو توضیح میدم. پی دومیه که ازش پرسیدم، حساب کردم طبق یک سری فرمولایی که اگه اوکی باشه پیرم براتون توضیح میدم.
250 بار مناسبش بود، یا خودش بدونه میگه آقا من 250 بار برام اوکیه. پس پی که الان توضیح دادم فشار سیستمش 250 بار شد که باید تبدیلش کنم به پاسکال، جلوترم میرسیم بهش. حالا سومین موردم کیو چی بود؟ کیو رسیدیم اندازه جریان یا همون دبیه، شد 4 لیتر بر دقیقه، همون توضیحی که دادم احتیاج داریم بهش برای سیستممون که بخوایم حساب کتابش کنیم. حالا دو تا مورد مون دیگه. وی ما چی بود؟ ظرفیتمون بود که با سانتیمتر مکعب باید به دستش بیاریم. بحث تخصصی ها، امیدوارم که به دردتون بخوره چون خیلی درخواست میاد، میگید این قشنگ میتونه شما رو 1-2 میلیون بندازه جلو همین فرمول. ام دوم چی بود؟ گشتاور من بود. اوکی؟ نیوتن بر متر. بهترشه که روی این حسابش کنیم. این دوتا رو من باید حساب کنم. سریع میام فرمولا رو بهتون میگم که وقت گرفته نشه. ما وی داریم. ویمون چی بود؟ ظرفیتمون بود، درسته؟ حالا وی رو بخوایم به دست بیاریم باید کیو رو تقسیم بر ان کنیم. من خودکار قرمزمو ور دارم، اینا رو یکم پاک کنم به دست بیاریم. کیو که دبیمونه رو تقسیم بر سرعت میکنیم، ویمون به دست میاد. میخوای حساب کنم؟ الان برات حساب میکنم. قبلش اینم توضیح بدم. ام مساوی پی در وی. ام چی بود؟ گشتاورم بود دیگه. بعدم میام سراغ این که من این دوتا رو بتونم پیدا کنم، هیدروموتوری بهش بدم که بخوره دیگه. اگه من ندونم اینا رو از کجا میخوام بفهمم؟ مهمترین مورد توی هیدروموتورها گشتاورشه که متفاوت میکنه از جکای هیدرولیک. من یه دونه باید گشتاورش رو حساب کنم، یه دونه ظرفیت هیدروموتورمو. آماده ای؟ اینا رو پاک کنم دوباره برمیگردیم. آقا فرمولم اینه دیگه. من میخوام وی رو حساب کنم. این وی خسته رو که ماژیک هم خسته است میذارم اینجا. فرمولمو یه بار دیگه مینویسم. خودکاره واقعا سمه. خودکار چیه؟ ماژیک. وی رو میذارم اینجا. کیو ان. حالا اینم داره اذیت میکنه. خب سریع حساب میکنم. وی رو که ندارم ولی کیو ان رو که دارم. میام پایین دوباره مینویسمش. وی رو. کیوم چنده؟ میام سریع از تو فرمول ور میدارم. 4. برای اینکه قاطی نکنید لیتر بر دقیقه‌ش هم بزنید حتما. خطشو میارم، خط مخرجمو کسره میگفتم بهش، یادم رفته دیگه، فقط واقعا اینا یادم مونده. ان دوم 400 RPM رو گفتم بهتون، تبدیلش میکنیم دور بر دقیقه. اوکی؟ حالا یه فرمول 2 تا 4 تا خیلی ساده است دیگه، گرفتم که راحت تر بشه براتون. دقیقه با دقیقه رو میزنم، میمونه یه دونه لیتر، درسته؟ خب یه دونه لیتر هم اینجا آماده شد. 4 4 میشه 1، این میشه چی؟ میشه 100، درسته یا نه؟ بالا 1 پایین 100. 1/100 لیتر برای وی. ما گفتیم وی چیه؟ به چی باید حسابش کنیم؟ سانتیمتر مکعب. تموم شده رفت. میام پایین، نگو چرا، فرمولشه، اونو برو اون کسی که گفته بگو. ضرب داره 100ش میکنیم. اوکی؟ عددی که به دست میاد برای من مشخص میکنه که کار چیه. 1000 بود، عذرخواهی میکنم. این صفرا اینا تقسیم میشه دیگه، درسته؟ صفرا با این صفر میره، میمونه 10 سانتیمتر مکعب. تموم شده رفت. این شد چی؟ وی من. ظرفیت هیدروموتورمو اینطوری به دست آوردم. امو دوست داری بدونی چطوری باید به دستش بیاریم یا نه؟ گشت آورمونو مهمتر از اینه. خیلی راحت میتونید بذارید این رو به دست بیارید. اگه احساس کردید که نیاز به توضیح داره بگید یه ویدیو کامل بگیرم. محاسبات کاملشو برای سیستم‌های مختلف گذاشتم، لابلای ویدیو ساجستشنشو گذاشتم، اما این ویدیو مربوط میشه به جک‌های هیدرولیک. حتما چی گفتم؟ کلیک کن، برو نگاه کن. مرسی که تا آخرین ویدیو با من همراه بودی. دوستتون دارم. خدا نگهدار.